منو برد تو سرگذشت زور، افتادم تو مردمان کور. نعمت از تو آسمون میریخت، پر میکردن بسته بسته تو رو. این یه قرارداد بود بین زمین و آسمون که نظم بده آشوب و مرد خدا. گسسته شدم نیت مونده جمع ترسوتر و فکر شعله های جنگ. روز بعد جمع و بارکی نشونو از تو فقر کشیدن به کار بی ته. عصر تراکتورهای دو پای بی قلب با شخم امنیت و کشت مالکیت. سود تولید صدور بسته بسته نور و شلاق استبداد که کور کرد کور سورو. و نور خدا که بسته شد به میله و علمی که اثبات نکرد این شکست نور. منو ببوس، من یه دو پای وحشیم فارغ از دکور اندیشه ی ترور. مکان من بی رحم و ثبات و امنیت، اون گلوله که زد بیرونت تو سینه یه کل تمام. اما بی فرود تو اولین هدف و پارگی رو ترجیح دادم به سرزمین، مگر که بوسه عشق جایی می بود بس آخرین وطن. یه فاصله بین فرهنگ و مذاب طبیعت و هر دوگانگی از جنس انتخاب و جبر که از پیش انتخاب تصمیم غیر شد.